میدونستی USB 4 یعنی انتقال همزمان برق، داده و تصویر فقط با یک کابل؟ بریم با آخرین استاندارد USB و تفاوتاش با نسل‌های قبلی بیشتر آشنا شیم. USB 4 در واقع نسل بعدی USB که بر پایه فناوری تاندربولت 3 ساخته شده. یعنی سرعت و کارایی و حتی طرز کارش فرق داره. اینجا دیگه خبری از درگاه‌های بزرگ قدیمی نیست، چون USB 4 فقط با درگاه تایپ C کار میکنه. از نظر سرعت USB 3 بسته به نسخه‌ای که داره بین 5 تا 20 گیگابیت در ثانیه سرعت داشت، ولی USB 4 از 20 گیگابیت شروع میشه و در بعضی از نسخه‌ها سرعتش حتی تا 120 گیگابیت هم بالا میره. یه نکته مهم دیگه اینه که USB 4 میتونه همزمان داده، تصویر و برق رو با یک کابل رد و بدل کنه. مثلا اگر مانیتور یا لپتاپ حرفه‌ای داری، هم برق میده، هم تصویر میفرسته و هم دیتا منتقل میکنه. در حالی که USB 3 فقط تو بعضی از نسخه‌ها از انتقال تصویر پشتیبانی میکرد. تفاوت اصلی بین USB 4 و USB 3 از نظر فناوری شارژ سریع به حداقل توان خروجیشون برمیگرده. حداقل توان انتقالی در USB 4 و USB 3 به ترتیب 7.5 و 3 واته، اما حداکثر توان خروجی یکسانی دارن و به 240 وات میرسه. یه تفاوت دیگه هم توی هوشمندی این دو تا نسخه است. USB 4 خودش تشخیص میده که دستگاهت به چه پهنه باندی نیاز داره و منابع رو بهینه تقسیم میکنه، در حالی که USB 3 همچین قابلیتی نداره. در نهایت USB 4 برای کاربردهای حرفه‌ای طراحی شده، مثل ادیتورهای ویدیو، گیمرها یا کسانی که با فایل‌های حجم